آره؟ این برای توه. برای من؟ کیانا با من میای بریم بیرون؟ کجا؟ الان وقت سوال نیست. فقط بگو بهم اعتماد داری یا نه. بذار برم به مادرم بگم. لازم نیست به کسی بگی. فقط میخوام بگی بهم اعتماد داری یا نداری. باشه من میرم. موین وایسا. باهات میام. پس بریم.